این که صاحب جواهر چی گفته؟ خویی در تنقیح گفته. به جهنم که چی گفتن؟ اون چیزی که امام صادق علیه السلام گفته، اون دین خداست. من چیکار دارم خویی چی گفته، صاحب جواهر چی گفته؟ اونا که کلام اهل بیت علیهم السلام را شرح که نزدن، نظریه خود را گفتن. به جهنم. چرا طلاب ما صرف عمر خود را صرف این امور باطل بکنند؟ یا آخوند آمده اونجا کفایه نوشته، من بیام اونجا. آی خدای پاک، دوستان شما نرفتید درس کفایه؟ این درس کفایه چقدر درس دقیقه، سطر سطر شما باید چقدر دقت بکنید که بخوانید، زحمت بکشید، شب تا نصف شب باید مطالعه بکنید. صبح هم که صبح بلند میشید باید برید زود مطالعه بکنید که درس استاد میرید خوب متوجه بشوید که چی گفته، بعد بتونید در استاد اشکال بگیرید، متوجه بشید، اگر چیز نفهمید بپرسید. آخر دین خدا همینه. این کفایه چه ربطی به مذهب شیعه دارد؟ این چه عزیزان؟ غفلت بازی تا به کی؟ پشت کردن به اهل بیت طاهرین علیهم السلام تا به کی؟